آخ جون آخ جون، بریم 2 صفحه کتاب بخونیم، بریم 2 صفحه کتاب بخونیم. تا کجا خونده بودم؟ وای اصلا یادم نمیاد تا کجا خوندم دیشب. از کجا شروع کنم؟ بخش 4. پرورش شفقت به خود، رها کردن کمالگرایی، کاری که انجامش واقعا دشوار و در عین حال واقعا شگفت‌انگیز است. رها کردن کمالگرایی خود واقعی شدن از آنا کویندلن. اینجا رو خونده بودم ولی. سلام به هنردوستای عزیز و دوست داشتنی، به کانال هنری من خیلی خوش اومدید. سونیا هستم، هنرمند، و تو این کانال قرار زندگی هنری خودم رو باهاتون به اشتراک بذارم و کلی ایده جذاب رو به اجرا در بیارم. هر چیزی که مربوط به خلاقیت و خلق کردن هست، از نقاشی کردنم گرفته تا هر چیز ریز و درشت رو که درست میگم قراره تو این کانال نشونتون بدم. امیدوارم که بتونه برای شما هم الهام بخش باشه. پیشاپیش مرسی که همراه همید ازم حمایت میکنید. امیدوارم منم بتونم متقابلا توی این مسیری ارزش رو به زندگی شما اضافه بکنم. بیشتر از این دیگه وقتتون رو نمیگیرم که بریم ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. امروز قراره با هم دیگه یه چیزی بسازیم که نه تنها کاربردیه، بلکه قراره هر بار که بهش نگاه میندازین یه لبخند روی لبتون بیاره. اگه مثل من عاشق کتاب خوندنین و دوست دارین یه همراه خاص و متفاوت کنار کتاباتون داشته باشین، این ویدیو مخصوص شماست. فکر کنم تا الان حد زدین که قراره چی درست کنیم. امروز قراره یه بوکمارک گلگلی جذاب درست کنیم، اونم با آبرنگ. بزنید بریم که از لحظه طراحی تا نتیجه نهایی این بوکمارک رو با هم دیگه ببینیم. همراه من باشید. اندازه 5 در 16 سانتی متر بریدم مقوا رو. چسب رو هم به اندازه 2.5 میلیمتر از هر 4 طرف چسبوندم، به خاطر اینکه کادر رو نمیخوام رنگی بشه.
خب بوکمارکمون آماده است و نتیجه کار با هم دیگه دیدیم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و اینکه تصمیم دارم از این به بعد برای هر کتابی که میخونم یه دونه بوکمارک دستساز جدا درست کنم و بذارم لاش بمونه که اینجوری هر بار میرم سراغ اون کتاب بوکمارک مخصوص خودشو داره. اگر میخواید اسم کتابم بدونید، این کتاب موهبت کامل نبودن از برنی براونه که حتما برای اهل کتاب پیشنهادش میکنم. واقعا کتاب فوق‌العاده‌ایه و اینکه امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد، خودتون بیلبیلک‌های یوتیوب رو بلدید، سابسکرایب و لایک کنید. اگر سوالی داشتید حتما توی قسمت کامنت ها برای من بنویسید و اگر دیدید این ویدیو میتونه به درد کسی بخوره حتما باهاش به اشتراک بذارید. یادتون نره به خلاقیتتون اعتماد کنید و اجازه بدید که مرزا رو بشکنه. من میرم برای آماده کردن ویدیو هفته بعد و تا اون موقع شما رو به خدای خلاق میسپارم. تا هفته بعد، خدا نگهدار.